واسه این دلیل مسی گفته بود حاضر بود پول بده تا رونالدوی 2008 رو ببینه. حتی پول پوگبا هم گفته بود هیچ فوتبالیستی تو تاریخ کاری که کریس اون فصل کرد رو نکرده. اون فصل کریس همه جای زمین بود، مدافعای حریف نمیدونستن چه جوری بگیرنش چون مدام جاشو عوض میکرد، چپ، راست، وسط، هر جا که دلش میخواست بازی میکرد و حتی با سر مثل یک مهاجم نوک تخصصی گل میزد. 42 گل زد که خیلیاشون حیف شدن که تو موزه نرفتن. 7 تا از گلاش فقط کاشته‌های شاهکار بودن. تو همه جام‌ها گل زد، از مرحله گروهی UCL گرفته تا فینال. پاس گلای عجیب غریبی هم میداد، بعضیاشون حتی بدون نگاه کردن بودن. هرچی جایزه فردی بود همون فصل درو کرد. خیلی‌ها معتقدن رونالدوی 2008 بهترین نسخه یک فوتبالیست تو کل تاریخه. البته میشه گفت مسی 2012 که 73 تا گل زد بهتر بود، ولی خب اون 73 تا گل یه جام هم واسه بارسا نیاورد.